بیایم مسئله 2.14 رو ببینیم. توی مسئله 2.14 میگه دو تا نیرو توی صفحه XY داره به این تیراهن تی شکل وارد میشه. مقدار F1 رو داریم، مقدار F1 رو نداریم، با زاویه 30 درجه داره وارد میشه. مقدار F2 2.8 با زاویه تتا وارد میشه. میگه برآیند این دوتا نیرو قرار باشه 3.5 کیلونیوتن که یک زاویه 15 درجه‌ای با قسمت بالای منفی x ها خواهد داشت. مقدار تتا رو و مقدار F1 رو پیدا بکنید. خب چون مسئله توی صفحه XY داره اتفاق میفته، من توی صفحه XY نیروها رو بازنویسی میکنم به این شکل. میگم که یک نیروی F2 اینجا وارد میشه که تحت زاویه تتا هست. مقدار F2 رو هم داریم 2.8. یک نیروی F1 وارد میشه که مقدارش رو نداریم توی زاویه 30 درجه و برآیند اینها قراره یک نیروی باشه به مقدار 3.5 توی زاویه 15 درجه. توی زاویه 15 درجه. خب ببینید این مسائل رو از روش‌های مختلفی میشه حل کرد، ولی از اکثر روش‌ها وقتی حلش میکنید معمولا به یه دو معادل دو مجهول میرسید که توش مجهولای ما تتا و F1 هستن و معمولا برای تتا از جنس سینوس یا کوسینوس هستن. یعنی ما یه دو معادل دو مجهول پیدا میکنیم که توش سینوس کوسینوس تتا هست و F1 و اینها خب چون از یک جنس نیستن حل دو معادل دو مجهولش سخت میشه، ولی میشه با استفاده از روش مثلث، روش قانع سینوس ها، این مسائل رو خیلی راحت تر حل کرد. الان من این مسئله رو به صورت یک مثلث تبدیلش میکنم و با استفاده از قانون سینوس ها حلش میکنم. ببین به چه شکل. میگم که ببین یک نیروی F1 داریم به اینجا، این نیروی F1 و یک نیروی 3.5 هم داریم اینجا به این شکل و یک نیروی 2.8 هم اینجا داریم. ببین من خطوط رو موازی این خطوط نیروی ترسیم کردم طور که روی یک مثلث قرار بگیرم. خب حالا از لحاظ زاویه‌ای این زاویه 15 درجه هست. F1 با محور عمود زاویه 30 درجه میسازه. پس این زاویه داخلی می شود 45 درجه. 30 تا و 15 تا میشه 45 تا و چون بایستی متمم 90 باشه زاویه داخلش میشه 45 درجه. خب یک زاویه اینجا داریم. اون چه که مد نظر ما هست، یکی از مجهول ما هم هست، این زاویه تتای هست که اینجا میخوایم دیگه. خب الان من میتونم از قانون سینوس ها استفاده بکنم و یکی از مجهولاتمو به دست بیارم. کدوم مجهول رو به دست بیاریم؟ میتونیم این زاویه اینجا هم 60 درجه است به خاطر این مثلثی که اینجا وجود داره اون زاویه بالا 60 درجه است. خب من میتونم بنویسم نسبت 3.5 به سینوس زاویه روبروش که نمیدونم چنده، اسمشو میذارم مثلا آلفا، به سینوس آلفا برابر با خب نسبت 2.8 یعنی نیروی 2.8 رو میذارم 2.8 به سینوس زاویه روبروش یعنی 45 درجه. خب از این رابطه من میتونم آلفا رو به دست بیارم. خب یک طرف وسطه این بایستی بکنم و سینوس آلفا رو به دستش بیارم. سینوس آلفا میشه، من سینوسش رو بنویسم، سینوس آلفا میشود 3.5 ضرب در سینوس 45 تقسیم بر 2.8 و از این رابطه من میتونم آلفا رو به دست بیارم. آلفا رو به دستش بیارم 3.5 ضرب در سینوس 45 تقسیم بر 2.8 میشه -88 سینوس منهای 1 اگر ازش بگیریم آلفا میشه 62.1 درجه. خب
اگر آلفا 62.1 درجه باشه این تتا رو میشه به دستش آورد دیگه. یعنی تتا میشه 180 درجه منهای 60 درجه منهای 62.1 درجه. یعنی تتا زاویهش میشود 57.9. الان من زاویه تتا رو به دست آوردم و یکی از مجهولای ما به دست اومد. خب حالا بیایم سراغ F1. مجدد میتونم همین تساوی یا همین نسبت رو بین متغیرها بنویسم. یعنی بیام بگم خب مثلا 3.5 به سینوس روبرو، زاویه روبرو، یعنی سینوس آلفا به سینوس 62.1 برابر است با F1 به سینوس زاویه روبرو به این زاویه. این زاویه رو میذارم مثلا فرض کنید گاما چند درجه میشه؟ خب مجموع زوایای داخلی یک مثلث 180 درجه است دیگه. پس گاما میشود 180 منهای یه دونه 45 درجه داریم منهای یه دونه 62.1 درجه ای داریم. پس میتونیم گاما رو پیدا بکنیم. 180 منهای 45 منهای 62.1 میشه 72.9. 72.9. پس میشه مقدار F1 به سینوس 72.9. خب میتونیم از این رابطه مقدار F1 رو با یک طرفین وسطین ساده به دست بیاریم. میشه سینوس 72.9 ضرب در 3.5 تقسیم بر سینوس 62.1. مقدار F1 میشه از 3/78 کیلونیوتن. این یکی از مجهولای ما و تتا رو هم که اینجا به دست آوردیم.